ریز تجاوز یا ماکرو اگریشن. شاید این اصطلاح رو قبلا شنیده باشید. تا آخر این ویدیو با من بمونید تا با هم دیگه درکش کنیم و بدونیم چجوری باش مقابله کنیم و هم که یاد بگیریم چجوری از وقوعش جلوگیری کنیم. سلام، اسم من سیناست و قرار اینجا در مورد موضوعات مختلفی با هم صحبت کنیم. تو این ویدیو قراره در مورد ماکرو اگریشن که به فارسی ریز تهاجم، ریز تجاوز یا ریز پرخاشگری هم معنی میشه صحبت کنیم. همه اینا اقدام‌ها، رفتارها یا اظهار نظرهای معمولاً غیر عمدی هستند که در مورد یک فرد انجام میشه و در اون فرد یک حس ضرر، توهین یا چیزی شبیه این درش به وجود میاد. به ویژه این که این رفتارها یا اظهار نظرها در مورد گروه‌های انجام میشه که معمولاً به حاشیه کشیده میشن. مثل چه گروه‌هایی؟ مثل خانم‌ها تو جامعه، خانم‌ها تو محیط کار، خارجی‌ها، رنگین پوست‌ها، اقلیت‌های مذهبی، اقلیت‌های زبانی یا لهجه‌ای یا امثال اینها. یا مثلا یه مثال خوب دیگه‌ش اینه افرادی که تازه واردن یا مثلا تازه اومدن سر یه کاری، یا همچین افرادی تو گروه‌هایی هستن که معمولاً با همچین صحبت‌ها و اظهار نظرهای بیشتر آزار می‌بینن. نکته اینه که این رفتارها یا اظهار نظرها برای خود فرد چیز عجیبی به نظر نمیاد، یعنی مثلا شاید حس نکنه داره به کسی آزار میرسونه، در واقع اینا همشون غیر عمدی هن. و از طرفی هم شاید کلا حتی با دونستنش بعضی عقیده داشته باشن که خیلی کوچیکه، انقدر که میشه ازش صرف نظر کرد یا چیزی با اهمیتی نیست. ولی موضوع اینه که وقتی شما توی محیطی قرار میگیری که خیلی زیاد در معرض همچین رفتارهای اظهار نظرهایی هستی به مدت طولانی، فرض کنید 1 سال شما توی یک محیطی مثل کار در شرایطی هستی که همکارات عادت دارن که همینطوری رفتار بکنن، خب این در مدت طولانی میتونه اون اثری که باید رو در شما بذاره. خب اثر میتونه کاهش اعتماد به نفس، کاهش کارایی یا حتی لذت نبردن از محیط کار باشه. خب بیاین چند تا مثال رو با هم دیگه بررسی کنیم که اصلا بدونیم این ریز تجاوزها معنیش چیه و به چه صورت هست. مثال اول، یه خانم توی شرکت کار میکنه، میخواد توی جلسه‌ای که باقی همکاراش هم هستن شرکت کنه. حالا تو اون جلسه وقتی که میخواد صحبت کنه، باقی همکارا میپرن وسط حرفش، یعنی هر موقعی که شروع میکنه صحبت کردن یا نظرش رو اعلام کردن، قبل از اینکه حرفش تموم بشه باقی همکاراش حالا هر کدوم میپرن وسط حرفش و حرفش رو قطع میکنن، نظر خودشون رو اعلام میکنن. اتفاقی که میفته اینه که بعد از مدتی، یعنی بالا بعد از چند بار جلسه گذاشتن و این اتفاق دوباره تکرار شدن، خانوم حس میکنه که نظرش در نظر گرفته نمیشه در واقع و این حس اعتماد به نفس ازش میره و دیگه اون فردی نیست که شروع کننده صحبته یا فردی که مخالفت کنه با نظرهای دیگران یا نظرش رو به خوبی بیان کنه. فرد کم کم حس میکنه جایگاهش در اون گروهی که قرار داره پایین‌تر اومده و اعتماد به نفسش همونجور که گفتم از دست میده و حس میکنه که شاید باید تلاش بیشتری کنه که عضو این گروه باشه. اون حسی که به خانم دست میده اینه که اون لحظه اتفاق افتاده که باعث ناراحتی شده. این همون چیزیه که ما بهش میگیم ریز تجاوز. یا مثلا یه مثال دیگه که معمولا تو کشور مثل آمریکا اتفاق میفته، افرادی هستن که دورگه هستن، حالا پدر و مادر آسیایی بودن ولی فرزند تو خود خاک آمریکا مثلا به دنیا آمده. خب معمولا به این افراد میگن American Asian یا Asian American. حالا شما فرض کن رفتی یه جایی سر کار و همکارت ازت میپرسه که تو اصلیتت کجاییه؟ بعد تو میگی من آمریکایی هستم. بعد میگه نه، اصلیتت کجایه؟ اوریجینت از کجا اومده؟ خب این یه حس خیلی ناراحت کننده ریزی توی فرد ایجاد میکنه که اینم باز مثال دیگه از همون مایکرو اگریشن یا ریز تهاجم یا ریز تجاوز هست. حالا بریم یه مثال دیگه بزنیم. شما یه خانم هستی که محجبه هستی و در یک کشور خارجی یا غربی زندگی میکنی و الان رفتی سر یه کاری. الان ماه رمضونه و شما موقع نهار هست و به هر علتی شما امروز روزه نیستی و همکارت که احتمالاً یک اطلاعاتی در مورد اسلام یا ماه رمضان داره، همون موقع از شما سوال میکنه امروز روزه نیستی؟ خب اون لحظه شاید بعضی‌ها اینو تجربه کرده باشن، یه حس معذب شدن به شما دست میده. یعنی بعضا حتی شده تو اون شرایط اگر روزه نباشی دوست داری
نشون بده که روزه‌ای، یا یه حس خجالت به دست میده که بگی که، یا نشون بدی که آره من الان امروز روزه هستم و چیزی نمیخورم، ولی در واقع تو اون روز روزه نیستید و شما میتونید چیزی بخورید، بیاشامید. و کشور اسلامی هم نیست که بگید روزه خواری حساب میشه یا از این دست. ولی اون لحظه وقتی که از شما سوال میشه که روزه هستید، شما یه حس معذب شدن بهتون دست میده و این حس معذب شدن باز هم تو محیط کار بهش همون مایکرو اگریشن یا ریز تهاجم یا ریز تجاوز گفته میشه. مثال‌های کوچیک دیگه هم وجود داره. مثلا شما به عنوان یه خارجی میری سر یه کار و به شما میگن که چقدر خوب انگلیسی صحبت میکنی. خب این شاید از نظر فرد مقابل که ازتون سوال کرده چیز عجیبی به نظر نیاد، ولی برای شما این ذهنیت به وجود میاد که الان همه کسایی که اینجا کار میکنن این ذهنیت یا این تصور رو دارن که من به عنوان خارجی یا ما به عنوان خارجی ها خوب انگلیسی صحبت نمی‌کنیم، پس از من یه توقع بالاتر دارن. نمیگم ناراحت میشه، ولی یه حس عجیبی بهش دست میده. یا مثلا شما به عنوان یه خانم توی شرکت کار میکنی و آقایونی که اونجا هستن اگه فعالیت خارج از شرکت بخوان انجام بدن، مثلا همه جمع بشن به عنوان یه تیم یه اکتیویتی یا یه ایونت انجام بدن و بعد به شما نگن فقط به خاطر اینکه خانم هستید، شاید حس میکنن که شما دوست ندارید تو جمعشون باشید، به شما نمیگن، اطلاع نمیدن، اون حس عجیبی که براتون به وجود میاد که میگید من شاید عضو این تیم نباشم یا من باید تلاش بیشتری انگار بکنم که منو قبول کنم. این هم یه مثال دیگه شه. مثالای دیگه که خیلی اتفاق میفته مخصوصا تو کشور خارجی اینی که مثلا شما اگه یه آدمی باشی که موی سیاه داشته باشی، چهره خاورمیانه‌ای داشته باشی، یا آدم محجبه باشی، وقتی توی فروشگاه میری با یک در واقع پیش قضاوت شدن مواجه میشید. مثلا فروشنده بیشتر شما رو میپاه، یا مثلا حواسش هست تو دوربین، یا همچین چیزایی. خب اینا حس بدی به شما میده و این اتفاقا همشون مثالهایی هستن از چیزی که گفته بودم. همه این مثال‌ها رو گفتم که شما بهتر بتونید درکش کنید، اما شاید شما پیش خودتون بگید انقدر هم ضرر نداشت، انقدر هم بزرگ و با اهمیت نبود که بخواد به من اثر بذاره. اما در واقع وقتی که شما توی محیطی قرار میگیری که خیلی خیلی از این اتفاقها به صورت مداوم، چه تو محیط کار، چه تو جامعه، چه تو خونه با همسر اتفاق میفته، در مرور زمان بدونی که شما متوجه باشین، چون در واقع ما الان می‌خوایم آگاهی رو بدیم که اصلا این چی هست، بدون اینکه شما متوجه باشین بعد از مدت‌ها آدم افسرده‌تری میشید. آدمی میشید که احساس تعلق نمی‌کنید. احساس می‌کنید به شما تیکت زده میشه. شما عضو گروهی نیستید، عضو جامعه نیستید، تو جامعه قبول نشدید، تو گروه همکاراتون نیستید، یا تو خونه از اهمیت بالایی برخوردار نیستید. اینا همش باعث میشه که شما حس کنی نیاز هست تلاش بیشتری بکنی نسبت به تمام افراد دیگه‌ای که در گروه یا هم تو جامعهتون قرار دارن. نیازه که یک تلاش مضاعفی بکنی تا پذیرفته بشی. همه اینا انرژی بالایی از آدم میبره. باعث میشه که شما رضایت کافی از زندگی یا کارتون نداشته باشید. حالا که فهمیدیم معنی همه اینا چیه با مثال و توضیحات کامل، دو تا موضوع دیگه میمونه. دو تا سناریو هست. یک، وقتی که ما خودمون کسی هستیم که داریم آزار میدیم، و دوم سناریویه که ما کسی هستیم که آزار میبینه. میخوام بهتون چند تا تکنیک یاد بدم که چجوری تو این مواقع رفتار کنید. سناریو اول میگه وقتی که شما کسی هستید که معمولاً آزار میده. شاید تا الان متوجه این موضوع نبودید. کلامتون، رفتارتون چیزی بوده که فکر میکردید درسته، ولی در واقع برای افراد مقابلتون این حس رو به وجود میآورده که دارید بهشون آزار میزنید، حتی خیلی کوچیک. یه تکنیک خیلی معروف هست به نام توقف یا بریک. هر موقع شروع کردید در مورد کسی خواهید نظرتون بدید، در مورد شخص، در مورد پرسونالیتیش نظر بدید، توقف کنید. قبل از اینکه کسی رو با چیزی یا کس دیگه شروع کنید مقایسه کردن، توقف کنید. مخصوصاً در محیط کار قبل از پرسیدن سوالات شخصی توقف کنید
وقتی توقف میکنید به این فکر کنید که تأثیری که این حرف من یا این نظر من، کامنت من رو اون فرد مقابل میذاره چیه. مهم نیست که شما هدفتون چی بوده، یعنی در واقع قصد واقعیتون چی بوده، چون معمولا قصد ما این نیست که به کسی آسیب بزنیم یا اذیتش کنیم. فقط خودتون رو بذارین جای طرف و بگین الان اگر من این نظر رو در موردش میدم اون چه حسی پیدا میکنه. اگر من بهش میگم تو وزنتو کم کردی یا تو وزنتو زیاد کردی، چه اتفاقی برای اون فرد میفته. خیلی مهمه که ما فقط در مورد سلامتی افراد بپرسیم، نه در مورد ظاهرشون، در مورد پرسونالیتیشون. و این تمام چیزهایی هست که ما با اون توقف کردن میتونیم بهش فکر کنیم. اگر بتونیم طرز فکرمون رو تغییر بدیم و بتونیم آدمی باشیم که کمتر به دیگران آسیب بزنیم، قطعا جامعه بهتری داریم و در محیط کار مخصوصا باعث میشه که ما به اون هدفی که دنبالش هستیم برسونیم. همه ما غیر از این که آدم کارآتری باشیم تو محیط کار هیچ هدف دیگه نداریم. هممون دوست داریم تو محیط کارمون پیشرفت کنیم و نشون بدیم که آدم بالیاقتی هستیم. پس اگر این نکات رو رعایت کنیم تو محیط کار، حداقل باعث میشه که ما آدم کارآتری باشیم و دیگران هم کمک کنیم که کارهای خودشون نشون بدن. خب سناریوی دوم این بود که شما فردی هستید که مورد این تجاوزها یا ریز تجاوزها قرار گرفت. چند تا مرحله داره. مرحله اول، الان که میدونید معنیشون چیه و حالا قاعدتا وقتی که بدونید بیشتر متوجهشون میشین و این شاید بعد منفیش باشه. حالا که میدونید معنیش چیه، شما در مرحله اول نیاز هست که اونو بیان کنید. نیاز نیست سکوت کنید. اما کی میتونید بیان کنید؟ شاید شما بگید که توی شرایطی هستم که روم نمیشه بگم یا مثلا نمیدونم سختم اینو بیان کنم. بیاین از شرایط آسان‌تر استفاده کنید. بیاین از شرایطی که راحت‌تره براتون استفاده کنید. مثلا تو خونه همسرتون نمیذاره خوب صحبت کنید یا حرفاتون رو به خوبی گوش نمیده. خیلی توی یک محیط آرام، در آرامش، بدون تندخویی، بدون عصبانیت، خیلی راحت بشینید و بگید که من دوست دارم حرفم زده بشه و وقتی که حرفم قطع میشه این حس بهم دست میده. یا مثلا حتی اگه با یه دوست این اتفاق میفته، خب قاعدتاً چون صمیمیتی که بینتون هست اینو ایجاب میکنه که شما بتونید راحت‌تر صحبت کنید. وقتی که بتونید بیان کنید که چه حسی دارین، شما تخلیه میشید و اون فرد مقابل هم فرصت داده میشه که نظرش رو بگه. مثلا وقتی که با همسرتون صحبت میکنید و طرح موضوع میکنید، اجازه بدید همسرتون هم صحبت کنه در ادامه و بگه که قصدش چی بوده. معمولا همه قصدشون خیره و هیچکس به قصد شما رو آسیب نمیزنه، ولی وقتی که متوجه بشه با حتی اون قصد خیری که داشته یا حتی بگم که از قصد نبوده که بخواد اذیتتون کنه، ولی وقتی درک میکنه به شما آسیب زده، خب قاعدتا اونم دوست داره خودش رو اصلاح کنه. باید با هم صحبت کرد و به یک طرز فکر مشترک رسید، تمرین کرد که در ادامه با دوست، با فامیل بتونید راحت‌تر صحبت کنید. هر چقدر شما بتونید اینو زودتر حلش کنید، کمتر آسیب می‌بینید و این طبیعیه. مرحله بعدی خیلی ساده است، آموزش دادنه. شما الان متوجه شدین ولی شاید دور اطرافیاتون اینو ندونن. سعی کنید تو محیط کار، تو خانواده، همسر، فامیلی، جامعه‌ای که دوستایی که با هم هستین، اطلاعاتی رو شیر کنید و بگین که این یه موضوعی هست که خیلی ازش آسیب میبینن، آزار میبینن، ولی حتی خیلی هاشون نمیدونن این چیه. پس این آموزش اگه در اختیار اون افرادی که دور اطرافتون هستن بگذارید، میتونید بار منفی تأثیری که این اتفاقها یا رفتارها بر شما یا دور اطرافیاتون میذاره کم کنید. مرحله بعدی اینه که مراقب خودتون باشید، مراقب روحتون باشید. با مشاور صحبت کنید، با یه تراپی صحبت کنید، با یه دوست پشتیبان صحبت کنید، با کسایی که آموزش دیدن صحبت کنید. طرح کنید که چه حسی دارید. شاید اونا بتونن کمکتون کنن. در بدترین شرایط ممکن مستندسازی کنید. من اتفاق برای خودم افتاد. تو محیط کارمون یه فردی بود که احساس صمیمیت با من میکرد، ولی در این حال من خودم خیلی ازش خوشم نمیومد و شوخیایی که میکرد بعضی موقع‌ها من اذیت. سر کار بعضی موقع منو جلوی همه به یه چیزایی خطاب میکرد که من خودم خوشم نمیومد و احساس بدی بهم دست میداد. خب
چند بار این مسئله گذشت، ولی چون اون فرد سطح لول جایگاهش توی شرکت ما بالاتر بود، من خیلی مشتاق نبودم که مستقیم به خودش مطرح کنم. خب اجازه دادم اون اتفاقی که داره میفته و چند بار داره میفته جلوی مدیر خودم هم بیفته که اون در واقع دیده باشه، و این زمینه ساز این شد که در ادامه من با مدیرم بتونم صحبت کنم، طرح موضوع کنم، چون مدیرم آموزش دیده بود در موردش و خیلی خوشحالم در مورد اینکه آموزش دیده بود. وقتی باهاش صحبت کردم خیلی قشنگ برام موضوع رو حل کرد. حالا من توضیح نمیدم چه جوری، ولی در واقع موضوعی که داشت باعث ناراحتی من میشد، داشت باعث میشد که من هر بار اون فرد رو میبینم آماده باشم یا اون اضطراب رو داشته باشم که بخواد دوباره همچین حرفی رو بزنه، اونو برای من به کل تموم کرد. پس اگه در محیط کارتون این اتفاقا براتون میفته یا حس میکنید که چیزی داره اذیتتون میکنه که خیلی داره جدی میشه، مستندسازی کنید، شواهد در موردش جمع کنید که بتونید با HR-تون یا نیرو انسانیتون یا مدیر مستقیمتون طرحش کنید تا اونا بتونن براتون حلش کنن. به عنوان جمع‌بندی بازم تکرار میکنم، تجاوزهای یا میکرو تجاوزهای کوچیک شاید به نظر مسئله مهمی نیاد، ولی پرداختن بهش خیلی مهمه، چون پرداختن بهش باعث میشه که ما جامعه پویاتری داشته باشیم و توش بتونیم راحت‌تر زندگی کنیم و با صمیمیت بیشتری با هم رفتار. ممنون که تا اینجا با من همراه بود. اگر این ویدیو رو دوست داشتین خوشحال میشم که لایکش کنید و اگر دوستی رو میشناسین که این ویدیو براش مفیده میتونید باهاش به اشتراک بذارید. تو کامنت ها برام بنویسید اگر شما هم تو این شرایط بودین چجوری باهاش برخورد کردید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.